اینجا چون میلیگردها انتظاری که از قبل اجرا شده بود کوتاه و تا اون انتها نرفته، همونجوری که توی فیلم هم دیدین این میلیگردها انتظار تا اون انتهای تیر نرفته بود. پس توی این مرحله یک تکه هایی رو با عنوان اوورلپ به این میلیگردها اضافه میشه که اون قسمت رو جبران کنه. ولی بهتره کلا این میلیگردهای انتظار تا انتها، یعنی به صورت اصولی، اون طول رو کامل پوشش بدن. بعدش میایم میلگر رمپ ها رو قرار میدیم. برای اینکه میلگر رمپ هم قرار بدیم ما ابتدا میایم 3 تا خامود، یکی ابتدای رمپ، یکی وسط رمپ و یکی انتهای رمپ همراه با اسپیسر نصب میکنیم و بعد میلگردهای خود رمپ ها رو اجرا میکنیم. حالا توی رمپ بعدی هم کامل مرحله رو بهتون نشون میدم. بعد از اینکه میلگردهای رمپ رو قرار دادیم که همون میلگردهای قطر 14 با فاصله 20 سانت بود، میایم این خامودها رو اینجا نصب میکنیم. خامودها هم همون میلگرد 14 با فاصله 20 سانت از همدیگه هستن. زیر خامودها هم با یک فاصله نسبی میایم این اسپیسرهای 5 سانتی رو قرار میدیم. اگه میلگردها به قالب بچسبن، موقعی که قالب باز میکنید زیر پلتون کاملا کرمو میشه و اون میلگردها کاملا نمایان میشن. معمولا همین نمایان شدن میلگرد همون ابتدای رمپ و انتهای رمپه. پس این ابتدا و انتهای رمپ گذاشتن یک خامود و اون اسپیسرها کاملا الزامیه و خیلی مهمه. این طول خم خامود هم 12 برابر قطر میلگره که معمولا برای میلگر 14 میشه 16 و 8 دهم، حدوداً 17 سانت که از ضخامت پله 15 سانتی متر بیشتره. بنابراین اگه میبینید خمش مقدار زیاده به خاطر این موضوعه. طول میلگر رمپتون هم بر اساس طول رمپ و اون مقدار پایرتونه که با اینا محاسبه کنید و میلگردها رو برش بدید که توی نقشه ما 4.70 بوده. حالا میلگردهای شبکه پایین رمپ بسته شده و قرار میلگردهای شبکه بالای رمپ بسته بشه. اگه دقت کنید قسمت پایین پایر میلگردها به شبکه وصل شده ولی قسمت بالا به صورت انتظار باقی گذاشته شده. و حالا میریم سراغ شبکه بالای رمپ. این به خاطر اینه که قراره اون قسمت بالا به صورت ضربه دری بسته بشه.
برای بستن شبکه بالا از بالا شروع میکنیم، یعنی میریم توی پاگرد نیم طبقه. انتهای شبکه بالا میاد روی شبکه پایین نیم طبقه متصل میشه. پس اینجا باید میلیگردهای شبکه بالای رمپ رو متصل کنیم به میلیگردهای شبکه پایین رمپ تا اون حالت ضربدهی توی نقشه که به شما توضیح دادم اینجا اجرا بشه. برای که بتونیم فاصله این شبکه بالا و شبکه پایین رمپ رو حفظ کنیم، میتونیم از آرماتور 25 استفاده کنیم که این دوتا فاصله رو حدود 2.5 سانت بهمون بده. توی پاگرد اگه دقت کنید شبکه پایین میلیگردهای افقیش بسته شده، چون همونطوری که میدونید ما یک شبکه افقی داریم و یک شبکه عمودی، یعنی شبکه پایین بسته شده، حالا بعد شبکه بالا میلیگردهای افقیش بعداً بسته میشه.